مسئله شوهر دادن دختر بدون اجازتش برای من چند مراتبه نوشتیان. حالی همین شب و روزا من دادن علاکه من به مانند مثل فاتحه کرده شده، لیکن من زندگی کردن نمیخواهم. گفته نوشتیان یک بچه هم اون مادرش مجبور میکرد است که دختری خالش بگیرد و این بچه به میل ندارد به سوی دختری خالش، یعنی که من دیگر کس رو میگیرم. گوید مادرش میگفته که مقصد چی، یا من اختیار کن یا همون دختر اختیار کن، نمیگیری. خلاصه محترم پدران و مادران، فرزندان خود را به شوهر دادن به یک مردی که نمیخواهد، اینچنین به یک زنی که نمیخواهد اونو کلین نکنید و در این باره مجبور هم نکنید. اگر رفت و فرزندهای شما را اطاعت نکنن، اونا گناهکار نمیشن، چون که اونها به بلاغت رسیدن. مسئله بله مثلا از زنی فاحشه میگیرم گوید بله نگیر، گوید راه های علاجش فهمون. اگر عاشق شده باشد، مثلا یا زنی بد باشد، یا زنی جادوگر باشد، یا زنی فاحشه باشد، اخلاق بد داشته باشد، بله در این حالت شما حقی نهی منکر کردن دارید. لیکن مجبورا یک شخصی که نمیخواهد و گرفته نتید که حیات او بیچاره هم نسوزانید، این هم مجبور میکنید که پگه به یک شخصی که نمیخواهد زندگی کنفته. زندگی از آن اونا هست، او شاید 24 ساعت همراهش است، بعد عاقبت های ناخوش دارد. مجبور کردن ممکن نیست و شخصی که نمیخواهد. نصیحت کرده میشد انسان مثلا به یک آدمی که از حلال و پاک است، به این آدم به خانه دار میشه، از زنی پاک به زنی میگیرد، نصیحت میکنید، میگوید که پدر و مادرش آدمی خوب است، عائله خوب است، نصیحت میکنید، لیکن مجبور نمیکنید. ویگدی خداشون است، یعنی برای پدر و مادر همین چی هست، یعنی من به تو نیکی را بدی را نمیخواهم که بچم دختری خواهری مرا بگیر، یا اینکه اگر رفت تو از من دخترم به همین فلانی ندیهم او از من خفه میشد. یعنی آدمی که خواستگار آمده است، شاید رئیسی شما هست، شاید دوستتان هست، شاید یک کسی هست که از وی قرضدار هستید، یا یگان مشکلی دارید بین و یگان میترساند یا مشکل. بعضی آدمای ما شاهد بودیم وقتی که به خواستگاری میرفتن، اگر دختر ندید و پدرش به مادرش ضرر میرسوند، از کار میگرفتن، از وظیفه ها خالی میکردن و کجا کار رود کارگری نمیموندن به واسطه آدم های درکاری ضرر میرسانیدن. این کارا نادرست است، این مجبوری نیست. نداد دیگر دختر جستجو کنید. بنابراین برادرای عزیز، خواهرای عزیز، دختران خود و پسرهای خود مجبور نکنید. مجبور نکنید که عاق میکنم یا که تو باید گفتی من نکنی، خیلی نکنید. بگذار مهلت دهید، فکر کند، استخاره خواند به یک شخصی که میخواهد به وی خانه‌داری کند که این عاقبتی بد دارد. بسیار جوانای امروزه اینقدر عقل هم ندارند، وقتی که دیگر نه حول و نه قوت دارد، هیچ کس گپی او را نگیرد، هیچ کس به درد او نرسد، احتمال از خودکشی کنه، احتمال یگان کاری بد کند، بعد یا قصدن اون بیچاره دختر از زند. مقصد اینه دختر هر یک عیبی معیده که میابد بعد بر سر شما میماند. یعنی دختری یافتگی شما، کلیندی که شما یافتید، گفته بر قصد شما میزند. شاید این همین مردم ما شاهد بودیم، شاهد هستیم، بارها شکایت های مردم میشنیم، همه شما میدونید. همین بسیار مردم شکایت کردن که پدری ما در وقتش مادری ما رو بسیار زدگی است. همه همین میگود پدری ما، پدرای پیر باشنم، مادرای ما خیلی در وقتش بسیار زدگی هست، بسیار ظلم کردگی هست. امروز به فلان بیماری گرفتار است، امروز این است، امروز آن است. یعنی عموما این عملها طبق شریعت نیست. برادرای عزیز، ما باید بازگشت به سوی الله تعالی کنیم، به کسی ظلم نکنیم تا میتوانیم پایبند این دین مقدس اسلام شویم. فاتقوا الله ما استطعتم. الله تعالی میگه که تقوا کنید به قدر امکانیت، و قدر امکانیت طبق دستور الله تعالی عمل کنید. بنابراین
دخترها و پسرهای خود را باز یک مراتبه دیگه تکرار میکنیم مجبور کرده برای مصلحت خودتان، یعنی برای فایده خودتان شده به دوستتان یا به خویش و تباراتان، به شخصی که میخواهید یا از وی برای شما یگان فایده هست، مصلحت دختر و پسر خود را رعایت نکرده، یعنی فایده های آنها را به نظر نگرفته آنها را مجبورا خانه‌دار نکنید.